قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم افتح لنا باب الخير واجعل امورنا بالخير واختم كل امورنا بالخير وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد برحمتك يا رحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد و آله و صحبه اجمعین. حضور همه شما بزرگان، خواهران و برادران عزیز در این سمینار استثنایی و فوق‌العاده‌ای که الحمدلله از طرف مجمع علمی معلم انجمن آمو مساجد و مراکز اسلامی در مرکز اسلامی ابراهیم خلیل الله رایج شده خیر مقدم میگیم و قرار بود که افتتاح سمینار را استاد بزرگوار جناب استاد عبدالستار سیرت بدارن و اتفاقا همین لحظه هم چند بار از طریق واتساپ میخواستم که بلند داخل شن و من میخواستم که خودشان افتتاح کننده سمینار باشند ولی چون ارتباط برقرار نشد نظر به محترم استاد بزرگوار چندین بار شما زنگ زدیم همین لحظه افتتاح سمینار است و ما باید شما به افتتاح سمینار میبینیم. خوب است که برادران و خواهرای ما صحبت مبارک شما را بشنون. اگر لازم میدانید همین لحظه دایرکت افتتاح سمینار را بکنید. اما بعد برادران و خواهران و عزیزان ما و کسانی که این صدای متواضع ما را میشنوند و همه شما السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. مرا عفو می‌فرمایید و ما معذرت می‌خواهم از همه شما که در این روز نباید در خدمت شما و برای شما می‌گوییم مگر ضرورت واقع شد و الحمدلله ما باید بگیم که ما با استاد تعلیم شرفه در مکه مکرمه هستیم و ما دوستان و برادران ما موقع خیلی داده بودن که راجع به دعا و روشنی و رهنمایی آیت کریمه به خداوند در جمله سوره بقره در خلال آیات کریمه روزه مبارک فرموده که بسم الله الرحمن الرحیم و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداعی. در خلال آیات مبارکی که احکام روزه ذکر شده، این آیت که در این موضوع روزه نیست از آیات بیشتر از این احکام روزه را بیان میکنه و آیات طویل بعد از این آیات احکام روزه را بیان میکنه، مگر در خلال آیات روزه رمضان خداوند و حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که اگر از من در پاره من از تو سوال بکنم که من کجا هستم چه میکنم به این ایوان که بفرماید که تو بگو در جناب چی از شرط موارد دیگه گفته شده و یه نماز بکنم.
یکی از یگانه عبادت است که با تاریخ بشریت در مسیر تاریخ آن پیوند ناگسستنی دارد. درست است که عبادات دیگر همچون نماز، همچون تسبیح الله عزوجل در سایر ادیان بوده است، اما آنچه که از خصوصیات روزه و روزه‌داری است این است که نه تنها در ادیان آسمانی بلکه در ادیان زمینی نیز موجود است، اما شکل و شیوه و چگونگی آن از یک دین تا دین دیگر و از یک آیین تا آیین دیگر فرق می‌کند. انبیاء اللهی که الله عزوجل برای بشریت از آدم تا محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده است. هر پیغمبری که برای بشریت فرستاده شده است یا دین جدیدی را با خود برمغان آورده است و یا اینکه از پیغمبر سابق پیروی کرده است. ما را دین یهودیت و دین مسیحیت و دین اسلام است. اما آیین‌های زمینی عبارت از آیین‌هایی است که بشر انسان از خود او ساخته است، که عبارت از آیین بودایی هست، آیین هندویی هست، آیین زرتشتی هست، آیین مجوسی هست و امثال آن. از این خاطر فقهای کرام ما بین دو اصطلاح فرق می‌کنند که آیین عبارت از ادیان زمینی یا ساخته دست انسان‌ها و ادیان آسمانی عبارت از ادیانی است که الله عزوجل برای پیغمبران خود فرستاده است. پس روزه در تمام ادیان موجود بوده است. و فضیلت رمضان از این آیت ثابت است. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. ای کسانی که ایمان آوردید، روزه برای شما فرض شده. اصلا کتبه معنی نوشته شده است. نوشته شده چرا؟ به خاطر اینکه نوشته شده یک چیزی که تعهد بشه و نوشته بشه و بسیار قوی‌تر است از لفظ کردن. ارتباطی فرض که ما میگیم کتب علیکم یعنی به شما فرض شده ترجمه میکنیم، اما این نوشته شده یعنی تعهد گرفته شده از انسان، از ازل از پیشش تعهد گرفته شده. عبارت از روزه مریض و مسافر. و یک موضوع دیگه برای شما بگم که الله عزوجل ما و شما را از همه چیز کرده بیشتر دوست دارد. چون که مخلوقی از او هستیم و ما را آفریده. ولقد کرمنا بنی آدم. و احکام اسلام به خاطر از این نیامده که بشریت را تعذیب کنه. فقط بیشتر گفتم یک تعبدی است، عبادت میکنیم قسمی که الله و رسولش گفتن. از اون خاطر خداوند ذوالجلال این دینی بسیار آسان ساخته. حدیثی را اینا جمع‌آوری کرده بودن که من خوشم آمد و یکی از حدیث این است که ان الله خلق الداء و خلق الدواء. و الله ذوالجلال پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که مرض خلق کردن و دوایش هم خلق کردن. دیگر هدفی است که مریض به هر مرحله‌ای که باشه و اینطوری نیست که ما خود فریب بدیم. این موضوع هم براتون میگم، چرا ما دیدیم بسیار مردم میگه چرا روزه نمیگید، میگه مریض هستم. اما الله خود میفهمه. الله از قلب نمیفهمه مریض هستم یا نیست. اگه واقعا صادق باشه با خداوند به الله ذوالجلال صادق باشه و میفهمه که مریض است، این مرض سخت برش مشکل است، رمضان هیچ روزه نگیره و الله ذوالجلال میبخشه. خودش در کلام رب العالمین میگه و این کان مریضا او علی سفر فمن کان منکم مریضا او علی سفر. کسی از شما اگه مریض باشه یا در سفر باشه، این آسانی را الله برای ما شما داده. خصوصا در سفر یک سلسله موضوعاتی وجود داره. ما میره در رابطه با صحبت میکنیم که صحبت‌های ما طولانی نشود. مولانا جهان سپاس. حال فقط یک 5 دقیقه یک انشاءالله کلی آماده هستن. This section is in English and people are watching us or over here, the people and Dr. Said Kamal. He has received his Bachelor of Science degree in Biochemistry and Molecular Biology from University of Tennessee and in John Muir Medical Group in Concord as an internal medicine doctor. I think number one, it dispels the myths and some propaganda that has been propagated by other Muslims. Namely, people will tell you, oh, you have a test, don't fast. Oh, you're a diabetic, don't fast. Oh, you have high blood pressure, don't fast. So talking about this topic hopefully will bring some light
to those accusations. Number two, it emphasizes that nothing in Islam is harmful for us. If something has been prescribed to you by the creator of the universe, then it obviously has some intrinsic benefits. It obviously has intrinsic qualities that are beneficial for you both in this world and in the hereafter. And number three, it reiterates that Islam is a way of life. Islam is a way of life. It dictates everything we do, this religion. It dictates everything you do, your interpersonal relationships, how you treat your parents, how we eat, how we sleep, how you work, how you communicate with your neighbors. And so again, you'll see here by these secondary benefits that even fasting has such great ramifications, they're kind of mind-boggling. And number four, it's really important, especially here in the microclimate that is the Bay Area. The Bay Area is a very tolerant place. It's a very liberal place, except for one subsection of a population that you guys probably don't know much about. People here, liberal people, they tend to stereotype religious people. They call us zealots. They call us extremists. They really don't look greatly towards religious people, especially in the professional world, especially in the hospitals. They think of themselves as very intellectual. They think that religion is something that brings you down. And so the more knowledge that you arm yourself with, then you can combat them. You can actually debate them. You can talk to them on an intellectual level. و خارج از این ساحه برای کسی دیگه بسیار گویایی وجیبه نمی باشه. ضمناً زمانی که معتکف در مسجد می باشند، چون مسجد محل عبادت است. هر معتکف یکی از وجایب شرعی بر عهده‌اش خواهد بود که یک مقدار خود را به اصطلاح منظم بسازد، جمع جور بکنند و با آدابی که معتکف برش ضرورت است به خود را عیار بسازد. یعنی در هنگام اعتکاف فرد معتکف یا کسی که به اعتکاف نشستن اوقات خود را بیشتر به طاعت و عبادت که عبارت از برگزاری نمازهای نوافل و همین قسم تلاوت قرآن عظیمشان و مطالعات مسائل شرعی و غیره سپری. بنابراین دوستان عزیز با توجه به آنچه که گفت آمدیم، یعنی اعتکاف یک سنتی است از سنت الهی که انبیای پیشین که از نحوه برگزاری اعتکافشان ما واقف نیست، ولی آن چیزی که بر ما بسیار مهم و ارشد است که ما اقتدا میکنیم به حضرت رسول علیه السلام و در فرمایشات حضرت پیامبر بزرگوار صلوات الله علیه، چنانچه حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین مادر مؤمنان در ارتباط اعتکاف حضرت پیامبر علیه السلام میگه که همان پیامبر علیه السلام در زمانی که دنیا رحلت میکردن در دهه بنابراین الله سبحانه و تعالی میگه که ما قرآن عظیمشان را در شب قدر نازل کردیم. شب قدر معلوم شد که شب مبارک است. بعدش به پیامبر علیه السلام مخاطب او را مبارک قرار داده و برش میگه هما ادراک لیلة القدر. پیغمبر را حضرت حق سبحانه و تعالی برش میگه که چی میدونی که شب قدر چی است. They came to the acceptance that a complete brain dead is dead. So what is a complete brain dead is what? You have the brain and the stem of the brain. The stem of the brain is when the brain go down. Okay, that's the stem of the brain, and that regulates usually like reflexes and so on. That's why. Okay, when that is done, they agree. But what you need to understand at this point, so that we know that whether this person is dead or not, we have to agree on this. Nobody knows exactly when Allah calls on the soul. That He will make a decision for you in case you can't make that decision, whatever reason, you are incapacitated. If you don't have that, then that's where it becomes very tricky and very, very difficult, especially if you have different opinions coming within the family. It becomes very difficult. Now it's an issue. And that's why you can save your family, your children, your spouse, a lot of problems by getting one of those documents. You can save a lot of problems. If you had a cut before silk, what did they use to switch it? Pig. Right? So sometimes we're so emotional. So we